با یک روزنامه‌نگار نامدار گفتگو می‌کنیم. دکتر سیاوش عزیز سلام بر شما. درود بر شما. حال شما خوبه؟ خوشحالم باشید آقای میبودی. تشکر میکنم. خوشحالم سر شما. دکتر عباسی سلام عرض می‌کنم. درود بر شما آقای میبودی. حال شما خوبه؟ سپاسگزارم، خسته نباشید. دکتر حسن عباسی در پاریس. آقای دکتر عباسی به شما شب بخیر میگم در پاریس. روز و شبتون خوش آقای میبودی، شما بینندگان مهربان. درود به گل نیلوفر که کنار دست شما نشستن و همه همکارند. قربان شما، سپاسگزاریم. نیلوفر هم آبیش قشنگه ها. بله بله بله. آره. و الان لس آنجلس پر نیلوفر آبی شده. یعنی دفتر منم یه گل نیلوفر الان رو میز منه. او در اونجا بسیار شما کنارتون نشستن، مال ما گلشیم. خب آقای دکتر عباسی روز کس کنم قبل از اینکه حالا بپردازیم اون چی که اتفاق افتاده در ژنو، اجازه بدید نگاه کنیم به تولوز. این ماجرای تولوز رو خواهش کنم خیلی سریع یه مروری بهش بکنم. این عرض کنم خدمتتون که کارخانه پتروشیمی AZF شهر تولوز که به اصطلاح منفجر شد، از روز اول این بحث بود که این انفجار سه دلیل میتونسته داشته باشه. یک دلیل این که سیمها به گونه آتش گرفته باشه و موجب آتش دیده شده باشه، دوم این که حرارت رفته باشه بالا، و سوم این که کسی جایی رو آتش زده باشه. تمامی متخصصین، یعنی متخصصین، صحبت از متخصصین میکنیم که تحقیق کردن در این باره. البته روز اول هم دادستان شهر اعلام کرد که ما پرونده رو باز کردیم، ولی خب دولت فرانسه به خاطر اینکه نمیخواستن جلو تشویش در اذهان مردم بیفته و اینا، سریع اعلام کردن که این یک تصادف بوده و تصادف غیر منتظره بوده. از روز دقایق اول حتی اعلام کردن، ولی الان که چند روزی از این قضیه گذشته، 2 روز هست که خود خبرگزاری ها اعلام میکنن که به دلیل اینکه هیچ یک از متخصصین و مهندسینی که بررسی کردن این قضیه رو به این نتیجه نرسیدن که این حادثه بوده، بلکه حتما انفجار صورت گرفته، روی این قضیه الان دارن تحقیق میکنن. به ویژه اینکه افرادی شهادت دادن تا دیروز و امروز که در شهر تولوز شاهد این بودن که از بالای سرشون یه چیزی عبور کرده و به اون محل کارخونه رفته. یعنی موشک؟ یعنی چیزی آره دیگه، یا موشک بوده چیزی. بله، حد بدون شک موشک چیز بود. به هر حال آقای میبودی همونطور که میدونید عملیات تروریستی در سطح جهان الان، خصوصا ذکاوتی که امریکا به خرج داد خیلی زود جلو این جبر رو گرفت، اینها خیلی سازمان یافتین کار کرده بودن که واقعا همون جنگ تمدن ها رو راه بندازن. همین اشاره هم که شما فرمودید به جریانی که در سوئیس پیش اومد چند روز پیش که اون هم خیلی سریع، هنوز هیچ خبری از داخل پارلمان نیامده بود بیرون، اعلام کردن که یک آدم دیوانه که مشکلی داشته، پرونده‌ای داشته، به پروندهش رسیدگی نمی‌کردن، رفته داخل و 15 نفر از نمایندگان رو کشته و بعدم خودش رو کشته و یعنی پیش از اینکه خبر اصلا کسی نفوذ پیدا بکنه همون دقایق اول این اعلام کردن. ولی شکی در این نیست که شوربختانه امروز تروریسم به حالت جهانی گرفته و این خطری است واقعا که بشریت رو تهدید میکنه و باعث خیلی منطقی علمی باش برخورد کرد. خصوصا که امریکا حتما شنیدین 27 تا یک گروه و شخصیت رو لیستش رو اعلام کرد به عنوان تروریست، ولی در این 27 تا اونطور که من بررسی کردم همه ارشدم خدمتتون وابسته به پاکستان و افغانستان و کشورهایی هستن که زیر سلطه بن لادن بودن، به گروه های دیگر تروریستی که تو همین اروپا ما خودمون تو فرانسه گروه های تروریستی هستش که برای کورس داره مبارزه میکنه، در انگلستان هست، میدونید در ایرلند، در منطقه فلسطین و اسرائیل به هر حال درگیری هست، در خود ایران ما، در کشورهای دیگه بوده که در این لیست نامی برده نشده، که پیامی که برخی از دوستان اروپایی که منم امضا کردم برای آقای جورج بوش فرستادن، خواستن که این اهداف تروریستی رو مشخص‌تر بکنن. اهداف ضد تروریستی؟ بله، چون اون 27 گروه سازمانی که اینا اعلام کردن همه سازمان‌های نو و جوان هستند. ریشه تروریسم هم فکری است هم عملی و این خیلی قابل تأمل و بررسی است. به این سادگی نباید از کنارش بگذاریم، چون واقعا بشریت رو به خطر میندازه. الان 2 روز هم هست در فرانسه ببینید این بحث پیش اومده که چگونه جلوگیری بکنن اگر خدای نکرده یک سری مسائل اتمی پیش بیاد، تروریست‌ها از مسائل اتمی و سلاح‌های میکروبی بخوان استفاده بکنن. همین 2 تا 3 تا 4 تا عملیاتی که تا حالا شده در اروپا، به هر حال حالا 100% مطمئن نیستیم که چی به چیست، ولی آقای میبودید جدا از این که
نازنین های بسیاری بیگناه قربانی شدن، ولی شما ببینید عملیات خیلی حساب شده بوده. یعنی عملیات، من امروز با یک خلبان صحبت میکردم میگفت که این عملیات واقعا حساب شده بوده. خب بایستی روش بیشتر کار بشه. خصوصا شنیدید حتما آقای میبودی در ایران، همونطور که دیروز NITV الان جایگاه خاصی در ایران پیدا کرده و واقعا تبدیل شده به تریبون و صدای مردم ایران. من به شما به ضیا عطابایی، به خانم شادباش میگم، به ویژه اینکه صحبت‌های دیشب ضیا عطابایی در ایران تاثیر بسیار داشت. آقای میبودی من تلفن‌های زیادی داشتم، شنیدم ضیا دیشب گریه کرده، صحبت‌های بسیار خوب و ملی کرده، تاثیر بسیار خوبی گذاشته و همین صحبت‌های شماها آقای میبودی در داخل ایران تبدیل به شعار شده. دیروز پس از نماز جمعه ستاد هماهنگی نماز جمعه در سراسر کشور دستور داده بود که همه نماز جمعه‌های شهر پس از نماز جمعه تظاهرات بکنن در تایید گفته‌های آیت الله خامنه‌ای که گفته بود ما با امریکا همکاری نمی‌کنیم و می‌دونیدم که اینها زیر نفوذ طالبان این حرفو میزنن. آقای میبودی من بر اساس اطلاعات موثقی که از داخل افغانستان و خود ایران و به ویژه مشهد دارم، الان طالبان شدیداً در ایران قوی هستند، به ویژه که آقای حکمتیار در ایران هست، در مشهد از زیر نفوذ آقای طبسی است. آقای حکمتیار تنها گروه افغانی اپوزیسیون به اصطلاح است که از طالبان حمایت میکنه و ایشون پس از اینکه این طرح محمد شاه ظاهر مطرح شد و امریکا تقویتش داره میکنه مطرح شد، ایشون تنها کسی بود که گفت که من حاضرم با ملا عمر بسازم ولی با محمد شاه ظاهر ننشینم. اینها یک جنجال تبلیغاتی را علیه آقای برهان الدین ربانی را انداختن که ایشون رئیس جمهور قانونی اون سرزمین هست به اصطلاح، که ایشون هم واقعا از اینکه NITV توجه کرده به مسئله افغانستان، به ویژه برنامه‌ای که ما با شما داشتیم در سطح گسترده نوارش پخش شده، سپاسگزار بوده و هستن. تمام سالنامه‌های 7000 ساله آریای میترایی در پاریس منتشر و در سراسر جهان پخش می شود. این سالنامه برترین و بهترین سند افتخار ایرانی در سراسر جهان است. هم میهن تو بیش از 7000 سال پیشینه تمدن داری، چرا گریز یک تازی از روستایی به روستای دیگر تاریخ تو باشد؟ تازیان می توانند به تاریخ تازش خود و پیامبرشان به تمدن‌های دیگر بنازند، اما چرا تاریخ غارت و تپاول و ویرانی میهن و مردم تو روز شمار روزانه تو باشد؟ مهربان یاران، از روز شمار 7000 ساله و پر افتخار خود بهره ببرید. جدید شهر فرنگ پاریس را به خاطر بسپارید.